میخوایم بکنیم، ما کاری که میخوایم بکنیم اینی که یه نوار درست کنیم. این نوار تقریبا دو ساعته در مورد زندگی شما و در مورد بچگی و چجوری بزرگ شده خانواده تا حدی که یه مقدار چیز بشه، نوار بشه به عنوان یادگاری که برای نه تنها ما، مثلا یه روزی آریا از ما از خودش میپرسه که با حضور کی بود، همینجوری که ما از شما میپرسیم. ولی خب شما حداقل، یعنی اگر پدر شما بود برای ما این چیزا میگفت خیلی بهتر بود تا شما میگفتید. برای همین یه چیز خیلی خوبی میتونه باشه، یادگاری خوبی باشه برای بچه ها. کاری که من خواهم کرد اینه که الان صداها ضبط میشه، فقط در آینده سعی میکنم عکسایی رو گیر بیارم با چیزایی که شما دارین توضیح میدید، که مثلا وقتی که میگید که شوهر عموزرا، امیدوارم یه روزی عکسش رو بتونیم گیر بیاریم بذاریم رون تیکه، یعنی اون صدا با اون عکس با هم دیگه یه جایی زمان خواهند شد. شجرنامه میخواد. بله، شجرنامه که به صورت نوار فیلم. و برای همین الان تنها کاری که میکنیم صدا رو ضبط میکنیم و این صدا یه روزی کاملش میکنیم، روش تصویرهایی میاد که با هم دیگه تطبیق میکنه. برای همین کاری که میکنیم اینی که اول شما شروع میکنیم، بعدا به مامان میرسیم و مامان اگر هر سوالی داریم از شما میکنیم و این خودش به صورت یک حالت مکالمه میشه که مکالمه آزادی میشه که بعداً پس فردا بقیه میتونن از این استفاده کنن. برای این دلیلشو میگم که خود من یه چیزایی رو مثلا شما داستانی که تعریف میکردید بچه دوستان نمیدونستم و خیلی جالب بود برای من و مطمئنم برای بچه هم جالب خواهد بود، برای نوه ها مخصوصا. لوکیشن یا اینا جا رو بگینا کجا و ما باید سعی کنیم که این سوالا رو بکنیم، سعی کنیم که اگر لطف خواستید بپرسید. بله، ما سعی کنیم ببینم کجا بودیم، کجا چیکار کردیم، متوجه این مسئولیت ماست که پیدا بکنیم اون سوالایی رو که جالب خواهد. ما زندگی تماممون همین جایی بود که عمه اسمت خونه می داشت. بس این خاطره رو این کوچه، این 50 سال ما تو این کوچه بود، هجریش وجود نداره. هجریش بود. حالا آقا جون قبل از اینکه اونجا شروع بکنید، شروع کنید از بچه، از حتی از در چه به دنیا اومدید، پدرتون چه سالی به دنیا اومدید، بعد شما پدرتون دیدید، پدرتون اونجا شروع کنید. خیلی خب، ندیده پدر از شروع زندگی من. مثلا شما چه سالی از اولی که به دنیا اومدید؟ بله، من 24 اسفند 1295 به دنیا اومدم. موقعی که به دنیا اومدم پدرم رحمت خدا خوشقدم بود، یعنی در همون سال اول یا اصلا ندیدم. اصلا شما ندیدی هیچ و هیچ خاطرش هم نمیاد و هیچ عکسی هم هرچی من گشتم یا از این پیدا بکنم نداشتم. فقط چیزی که به من میگفتن آخری ها میگفتن مثل خودت بود، ریش سفیدی داشت، موی سفیدی داشت، قد کوتاهی داشت، ورزشکار بود. ورزشکار بود. یه زمین بزرگ ورزشی هم بالای همون خونه زرگنده. این خونه زرگنده هم سابقهش ماره پدر بزرگ پدر من. پدر بزرگ پدر شما؟ بله، میگفتن مندلی شمسی، که پدر منم علی بود و بعدم ما همینطور به شمس اومدیم بالا. ممدلی شمسی بود پدرش، بعد علی شد، بعد ما بچه ها شدیم که هممون چیز شمس گرفتیم و ما در زمانی شناسنامه گرفتیم که اصلا شناسنامه وجود نداشت، یعنی به دنیا آمده بودیم که شناسنامه وجود نداشت. در 5 سال بعد که ما 5 ساله شده بودیم، رضا شاه دستور داده بود که مأمور سجل احوال بیاد شناسنامه بده به نظرگنده. از تعجب در اینه که وقتی برای ما شناسنامه صادر میکنند، مادرم خدا رحمتش بکنه، آبجی اسمت، آبجی عذرا، آبجی فاطمه و من یه سری پشت سر هم شناسنامه میگیریم.
یعنی مار مادرم میشه 324 مار آبجی آبجی عزرا که بزرگتر بود، آبجی اسمت که بزرگتر بود 325، آبجی عزرا که بعدش بود 326، امه اسمت امه فاطمه 327، من 328. اصلا هیچی اصلا محال یه همچی چیزی باشه، ولی خب دیگه نمی کنی شما 325 شما پشت سرم چی؟ متولده؟ نه متولد در شماره شناسه من ما سری پشت سر هم هستیم. من ممکنه یه پدر مادری خودش بعد از شماره شناسه من ما دخترش بشه، بعد ما یه دختر دیگرش بشه، بعد ما پسرش بشه، بعد ما دختر آخریش بشه. بله. پس اینا رو به ما دادند در زمان رضا شاه، دستور داد که به خانواده ها برید شناسنامه بدید، اینی که سری سری میدادن به ماها. حالا اونجون در موردی پدر بزرگ پدرتون یا اون آخرین کسی که شما میتونید فکرشو بکنید، اصلا خبر دارین از کجا اومدن؟ اینا پدر من دو تا برادر بودن، یکیشون شهر ری زندگی میکرد، یکیشون میاد زرگنده زندگی میکنه. اون مندلی شمسی هم که پدر من بود، اونم میاد زرگنده زندگی میکرد. ما همین خونه ای که ما الان داشتیم از... یعنی اصلشون از یعنی اصلتون تو که یادتونه مرزرگنده. بله. یعنی چیز دیگه ما مرزرگنده غیر از اون یادتون نمیاد که از جای دیگه اومد، فقط هندوستان اومد؟ نه از... نه کره مریخ. نه، پس زرگنده تو دیگه خاطر داری؟ پدرمون از زرگنده بوده، مادرمون از تجریش بوده. تجریش بود. و پدر ما پدر مادر منم باز خباز بوده، نونبای بوده، در تجریش بوده. پسرش هم که پدر مادرم میشه، اونم خبازی میکرد، در تجریش میشه. بعد از اونم خبازیش نونباییش میفته. نونباییش میفته دست دایی من و خواهر و مادر من، که دایی اونجا نون درست میکرد و یه سهمی به خواهرش میداد که مادر من باشه. اینم ماره پدر بزرگ مادری مونه. اونم ماره تجریش بوده، جای دیگه از جای دیگه نیومدن. ولی پدر من موسن بود دو چی مادرمو گرفت. مادر من جوون بود. چند سالشون بود؟ مادر من میخوام بگم که 20 سالش بود، پدرم بعد که 50 سالش بود یا 40 خورده ای سالش بود. دقیقا نمیدونید چقدر؟ دقیقا نمیدونن، چون در تقریبا 70 سالگی میگن مرده. دقیقا همون میشه دیگه، 15 سال بعد که 15-16 سال بعد یه آقا جون به دنیا اومده. 15-16 سال بود، یعنی تمام دوران زناشویی پدرم با مادرم میشه 15-15-16 سال. همون موقع که شما به دنیا اومدین دیگه؟ آره. بچه اون آخرش بود دیگه، یعنی این مرد پدرم. عمو مادرش کرده بود. عموی من توی شهر ری موند. عموی شما توی شهر ری موند؟ توی شهر ری موند. ما یه مقداری هم اونجا زمین داشتیم که میگفتن ماره پدر پدرمون بوده، که باز بین عمو قسمت میشه و یه مقداری سهم به پدر من میدادن که اومده بود زرگنده. و بعدم اصلا عموی خورد همه رو، یعنی ما نمیرسیدیم بریم از زرگنده بلنشیم بریم اونجا شهر ری، شهر وسیله ای نمون، چون اون وقتا با گاری و اولاغ و اینطور چیزه مسافرت میکردن. اونجا که من یادم میاد ما میخواستیم بریم شهر ری، خیلی مشکل بود برامون. یعنی پس مادر شما فقط یک برادر داشت؟ مادر من یک برادر، نه دو تا برادر داشت. یه برادرش که بعد از پدرش میمیره، یه برادرش میمونه و یه خواهرم داشته. آه پس یه خواهر و یک برادر، یعنی یک خواهر و یه برادر مونده بودن. شما دیدشون؟ من هر دو نارو دیدم، ولی اون یکی برادرشو که قبلش مرده بود من ندیده بودم. یعنی اگرم دیده بودم بچه بودم نمیشناسم، الان یادم نیست. ولی این یکی که پدر مهدی بود، نمیدیم پسر دایی من که الان مغازه ما رو خرید، این بهش که پسر دایی من اینقدی بود مهدی. تقریبا از آیه این اندازه بود که ما خیلی کم میرفتیم ترگیش میومدیم. من دیگه این موقعی ها باش یه عکس انداختم مثل آیه بود. من تقریبا مدرسه میرفتم، دیپلم گرفته بودم،
یه بچه کوچولو بود مثل محمد آبجوزرا، اونم یه بچه کوچولو بود. من قاطی کردم این کیه که دیگه دربارش حرف می‌زنی؟ مهدی پسر دایی. پسر دایی. برادر مامان آبجو. پسره، بله پسر دایی تو. آره پسر دایی من. چون دایی من یه پسر داشت، 6 تا دختر. اونی که دایی زنده بود، اون خونه پدری مادر من اون نشسته بود تا آخر عمرشون تو. یه سهم دختریش مال مادر من بود، یه سهم دختریش مال خالمون بود، باقی سهم هم مال خود دایی بود. یعنی اون خونه سه قسمت میشد، دوتا دختری اونا میبردن، یه پسری چیز بود. ولی اون همیشه تو اون خونه نشسته بود، چون 6 تا دختر داشت، یه پسر 7 تا بچه داشت، نمیتونست جای دیگه بره. ولی مادر من زرگنده خونه داشت و بچه‌هاش اینا هم آورده بود زرگنده، دخترش هم آورده بود زرگنده، همه تو زرگنده نشسته بود. دیگه به تجلیش کار نداشت. تجلیش گاهی میرفتیم اونجا پلی دایی یه روزی مثلا نمیدونم چقدر، 2 تومن 3 تومن مثلا سهمش میگفت خواهد بگیر این پول تو. اصلا پولا مثلا ارزش این چیزا نداشت، خیلی پول چیز بود. چون امیر تومان اون موقع ها میگفتن که فرمانده یه لشکر بود، 1 تومن حقوقش بود ماهی 1 تومن بود. چه بیشتر میگفتن امیر تومان، یعنی 1 تومن این امیر حقوقشه. یعنی مثلا گندم بوده خرواری یه شی میدهدی، یه خروار گندم میخریدی و مردم با یه خروار گندم زندگی میکردن، آرتی میکردن، آسیابش میکردن، خونه نون میپختن. ما همه خونه نون میپختیم تو همین خونه تجلیس و این خونه زرگنده. ما تنور داشتیم، آرد میگرفتیم، آرد میکردیم، خودمون میپختیم، خودمون هم میخوردیم. من اینجوری متوجه نشدم به عموی شما چی شد؟ آها عموی من عمو شرعیمون. شرعیمون شما دیدینش؟ اونم بچه نشد. داییتون 6 تا بچه داشت؟ 7 تا بچه داشت. شما رابطه به اون صورت با داییتون نداشتید؟ رابطه فقط یه سالی ایدا میرفتیم. چرا رابطه ها جالب نبود؟ رابطه ها خوب نبود؟ اول راه دور بود بازن به خاطر شهرزه و تجریش. آره چقدر فاصله بود گفتی؟ نه شهرزه نبود، تجریش و زرگنده. نه خیر شهرزه امون شهرزه بود. دایی تو امون شهرزه بود. امون دایی دور دایی تو داییم تجریش بود. دایی با خالم دایی پس با دایی تو نزدیک بود. چرا دایی تو رابطه نبود؟ گفتم اینم برای خاطر وسیله نبودن، ما ماشین شخصی که نداشتیم، چیزی که نداشتیم. تجریش و زرگنده بودید دیگه، فاصله ای نیست. چرا پیاده می اومدیم مثلا آن زمان؟ با چی می رفتن؟ با درشکه؟ درشکه و اولا. چقدر طول می کشه با درشکه؟ به نظر من درشکه اگه درشکه خوب دو وقت دو عصره بود، یه وقت یه عصره بود. ولی خب اون وقت هم درشکه کسی سوار میتونست بشه که مقامی داشت، پولی داشت. ما نمیتونست سوار شویم، ما اهل این چیزا نبودیم. ما همیشه باید مثلا با اولاغ میرفتیم، یا اگر هم میخواییم باید بریم باید پیاده میرفتیم. ترجیش هم راش خیلی بده، اینطوری سر بالا هست، برای ما مشکل بود بریم. وقت مادر من هم که میخواست بره هم وسواس داشت، هم چند تا بچه کوچولو داشت. درسته یه سدلی کار ما رو میکرد، نمیدونم سدلی نشتاختیم، که تقریبا بعد شد کت خدای زرگنده. این سدلی وردست پدر من بود در زمان پدریم، هم این کار میکرد. بعد از اونم تو خونه ما بود، ما رو بغل میکرد، این بر میبرد، این بر میابرد، کمکمون میکرد به مادرمون تو چیزا. بعد یواش یواش اونم شد کت خدای زرگنده، دیگه رفت عقب کار خودش. پس این داییتون با 7 تا بچه داشت، ولی وقت الان چیکار میکنه؟ شما میدونید بچه‌هاش چی شدن؟ آره دو تا دخترش بریدن مردن. دو تا دخترش موندن 4 تاش موندن. 4 تا مران شوهر دارن، پسرش هم که مهدی باشه الان مغازه داره، اونم چند تا دختر داره، یک پسر داره، اونم الان ترجیش مسئول کسب. وقت شما راه هیچ رابطه‌ای داشتید؟ آره ما گاهی میمد خونه ما، گاهی ما میرفتیم. و حتی اون مغازه‌ای که این ما دادیم به داییمون در زمان مادرم، یکی از این مغازه‌ها رو هم داد به داییمون، که داییمون نوناوریش اون دکون نونوایی رو فروخته بود و حالا دیگه دکونم نداشت. من یه دکون مستأجر بود خالیش کرده بودم. مادر میخوند میگفت خودت بردار حسن، تا
تو ماشین داری اینجا داری کمکت بشه اینجا داری. گفتم بابا من میخوام چیکار کنم، من باید یه اجاره هم به تو بدم فلان بکنم، تو واسه زندگی از اینجا بگذره، نمیتونی که از من اجاره نگیری فلان بکنی فلان. بعد دادیم به داییمون، داییمون بعد از خودش پسرش توش نشست که بعد حالا خرید اصلا اونجا رو، همون مغازه رو تقریبا 70 سال اونجا تو اون مغازه است. وقت داییتون کی فوت کردن؟ داییم تقریبا من 17-18 سال بودم که داییم فوت کرد. حتی یه دخترش من میخواستم بگیرم، مثلا سکینه شد، دختر بزرگش بود. گیتی کجا سکینه؟ سکینه فامیل چیزیش بود، شناسنامه‌ش بود، گیتی چیز بود. خدا بیامرز، الان ویزن بود، مرد بیچست. بعد در مورد خالتون سرطان گرفت، خواهر مادرتون. الان وقت خالتون چی؟ الان داییتون بود. خالتون، خالم تو همون خونه مرد، سه تا دختر، اونم مثل مادر من سه تا دختر یه پسر به جای خودش. منظورتون تو همون خونه چه کنم خونه؟ یعنی خونه دایی؟ خونه تجریش، تجریش. خونه که مال پدریشون بود، اونا هم باز خونه پدریشون نشسته بودن. سه تا دختر از اون موند، یه پسر که اونا الان همشون رفتن، پسرای اونا هستن، از اونا دیگه هیچ کس نیست. اصلا اونا خونه مریض بود خودکشی کرد. کی؟ دختر دایی خودکشی کرد؟ آره نمیدونم. آره چی داری میگه؟ داییتون راستی چیز طبیعی مرد؟ آره طبیعی. وقت چه سنی بودن مردن؟ تقریبا 70 خورده‌ای داشت. 70 خورده‌ای. بعد وقت خالتون؟ خاله هم طبیعی مرد، ولی که اونم 70 دو سه سال شوهرش چی شد؟ شوهرش اون در جوونی فوت کرد. ببینید شما در خانوادگی شوهرای جوان میمیرن، شما میدهش خانوادی؟ آره گردان چی؟ نمیدونم چی بوده. مثلا خالم شوهرش میمیره، مادرم شوهرش میمیره، خواهرام همه شوهراشون میمیرن و پسراشون هم میمیرن، تنها از اون نسل منم الان. عجیبه، اون نسل دیگه هیچ کس نیست. ولی خب داییم پسرش هست و سه چهار تا دخترم داری که الان عروسی کردن. و خالتون بچه هاشون رو پس گفتید فقط بچه هاشون موندن و بچه هاشم الان اون ما رو خاله مردن، بچه های بچه هاش ممکنه باشن که من نمیشنم اصلا نمیشنسیم اصلا نمیشنسیم اصلا با خالتون رابطه نداره. خاله همون زنده است شمرون، خیلی کم رابطه داشتیم. خاله زنده است. آره یه خاله داری که تو اون شمرون با هم میرفتیم. خاله آقا جون دختر خاله است، اونم مرد، اونم دختر خاله بود. بهشو گفتیم انقاضی، انقاضی محترم. اون زنده بود، اون زنده بود تا چه ایشون دیدنش؟ 6-7 سال پیش رفتم دیدنش، رفتم دیدم. آره ولی از طریق اون نشد شما هیچ رابطه داشته باشیم با بقیه؟ با بقیه چرا، با دخترای اون و پسرای اون ما رابطه پیدا کردیم، ولی دیگه وقتی اون مرد دیگه اصلا کاملا اونا رفتن جدا و مرد میداد هم گرم ببینیم نمیشنسیم. این دیگه بچه هم با بچه خاله رو هیچ کنون نمیشنسیم. بله هم پسر دایی الان چند دختر داره و چند پسر داره، من این رو هیچ کنم که اکثرا نمیشنسیم. اصلا چرا؟ من که همین روزی میخواستم بیام اینجا رفتیم اونجا با هم. خب دیگه ولی خوب نمیشناسیم همدیگه رو. و دلیلی هم که رابطه نبود فاصله بود، نه دلیلی فاصله. فاصله. فقط فاصله. دیگه فاصله نیست. یعنی اون زمان که رابطه چندان نزدیک نبود به خاطر فاصله. به خاطر فاصله بود. بعدم که دیگه پیدا نشد دیگه، اصلا ما از اولش هم رابطه نداشتیم، همینطور مون دیگه بدون رابطه. هران هم به قولش وسیله بود، باز ما نمیرفتیم، اونا هم نیومدن. مگر سال یه دفعه اونم عید. خب از اون گیتی خانم صحبت کنیم لطفا. گیتی خانم هم مرد. گیتی خانم بعد نامزد خانم گره؟ یعنی مادرش خیلی میخواست بشه، یعنی نافش رو بسته بودن انگار. نه میخواست اصرار داشتن که او رو به ما بدن، مادر رو میخواست بگیره. درست؟ ولی ما زیر بار نمیرفتیم. خود من چرا؟ نمیرفتم، میگفتم نمیخوام مادر من حالا ازدواج نمی کنم. این گیتی خانم کی فوت کردن؟ این گیتی خانم الان بچه‌هاش بزرگ شدند و چند تا بچه داره و بچه‌هاش حتی خارج هم اومدند و تا خیال میکنم 7-8 سال پیش بود. بعد سکته میکنن، سکته؟ سرطان؟ نه سرطان گرفته بودن چی؟ ما نفهمیدیم دیگه. بعد که یه وقت فهمیدیم که گفتن سکین چیز گیتی خانم فوت. گیتی خانم فوت. چند سال تفاوت سنی داشتید با این گیتی خانم؟ من
من میخوام بگم 10 سال با دکتر از اون بودم. بعد این گیتی خانمی که میگیم، شما هم هیچ رابطه دیگه با بچه هاشون نه؟ نه اصلا نمیشنستم. تا 5 سال پیش؟ نه آخرین دفعه که دیدنش کی بود؟ آخرین دفعه که دیدم یه دفعه مثل ما خونش مهمونی رفتیم و یکی از دختراش نمیدونم میخواستن واسه یکی از این فامیل ما بگیرن، من رفتم به اون واسه که واسطه بشم. و فامیل ما منظور کی؟ کی بود؟ نمیدونم واسه عباسی منصور یکی از اینا میخواستن بگیرن به فلان اینطور چیزا که بازم نشد، یعنی جور در نیومد اون شرایطی که اونا میگفتن، اون شرایطی که ما میگفتیم. پس این موضوع مثلا ما ایران بودیم 15 سال پیش 20 سال پیش و دیگه هم رابطه نداشتیم. دیگه هم رابطه نداشتیم. چرا سالی که ما عروسی کردیم یه جشن گرفتیم، ما 15 سال دعوت کردیم، ما 15 سال اومدن، مورد اومدن همشون. این در مورد جایین خانواده مادرتون؟ مادرم. حالا در مورد خانواده پدرتون؟ خانواده پدر اول عمون. پدرتون اصلا چند تا خواهر برادر داشت؟ ما تا اونجایی که میدونیم یعنی عمه من نداشتم که خواهر مادر پدرم باشه. خواهر پس خواهر نداشتم. یه عمو داشتن، عمورم من خیلی سخت یادم میاد که دیده باشمش، ولی زن عمو رو خیلی باش آشنا بودیم و میرفتیم گاهی میمدیم و فلان اینطور چیزا. به چه دلیل؟ زنش موند، عموش مرد، عموتون مرد. به چه دلیل مردن عموتون؟ عموی من اونجا مثل که باغداری میکرد، مار زدش، چی زدش، اونجا یه خبر آوردن که عموتون مرده. و این شما چند سالتون بود وقتی مردش؟ اون وقت من مثلا 10-12 هست. پس این عموه خیلی بیشتر زندگی کردن پدرتون. آره به مرگ طبیعی هم نمو. ببینم وقتی پدر شما مرد، عمو هیچ همکاری با شما داشت؟ هیچ. کمک اصلا نمی من سراغ اون اونم به خاطر فاصله یا اونم به خاطر اینکه کلی اونجا پدر من سهم داشت و اون میخواست بخوره. خدا رحمتش بکنه. نمیخواست چیزی پس بده، به قول یارو نم پس بده به ما. اینی که از ما دوری میکرد و ما وقتی میرفتیم اونجا میدیدیم زندگیشو، باغشو، نمیدونم طویلشو، گابدونیشو، فلان چیز. خب اینا همه سهمی بود پدر من دیگه. اون حاضر نبود چیز بکنه، تصدیق بکنه که اینا همش مال پدر. میگفت زحمت کشتن، در آوردم، فلان کردم، الهی کردم. اونم هیچ کس سابق بچه هم نداشت، خود به خود خودشم مرد. اصلا من نفهم چی شد. بچه نداشت همونتون؟ نه اصلا بچهش نشد. زن عموتون وقتی چند سال پیش بود افتاد روی ما انوا، افتاد روی انوا، اون رو انوال خورد همه رو. بعد زن عموی شما دیگه ازدواج نکرد؟ زن عموی ما هم دیگه ازدواج نشد بعد از اون عمو. پس تموم شد، به دولت رسید؟ فقط یه کار کرد، چون زنی بود که به قول معروف شیرزن، مثل مادر من. همچین دیده بود مادر دیگه؟ بله. شیرزنی بود، اونم همینطور در شهر ری، زن استقصدار و سرزبوندار و مردمدار بود، متولی حضرت شابدالعظیم، یه متولی داشت دیگه، دکتر هدایتی بهش میگفتن. این یه پسری خدا بهش میده، این عقب دایه میگشته که این بچه رو شیر بده. تصادفاً نمیدونم چجوری میشه که زن عموی ما این کارو قبول میکنه. این پسر که الان دکترم هست، دکتر هدایتیه، در وزارت داره یه مقام مدیر کلی داره و فلان اینطور چیزا، زن عمو اینه، اینوری نگرش میداره. این دیگه تو خانواده پدرشون نمیره، زن عمو رو ول نمیکنه. شدی؟ آره، یعنی مادر واقعیش میدونه. هر کاری میکردن اونا که اینو ببرنش، این فرار میکردیم تا لی زنموی ما. زنموی هم بچه نداشت، همه رو به نام این میکرد، همه رو به نام این کرد و همه رو از این پرستاری کرد. به خوبی درسش هم تموم کرد و دسته، چون اونا خیلی ثروت داشتن، متولی حضرت شابدالعظیم 100 مقابله مثلا پدر مادر من چیز داشتن، ثروت داشتن. ولی این پسری ویل نمیکرد. الان هم هست، الان هم زنده است. شما رو اصلا نمیشناسید؟ چرا، من اون خیلی رفیقی بود به خاطر همین زنمو. چدی؟ اون حتی خودش نزدیک من میدونه، میگه من با تو
چیز فامیلی هستیم، شی خوردم از ننموت و فلان اینطور چیزا. دکتر هدایتی، دکتر هدایتی که حتی وزیر دادگستری هم رسید، وزیر دارایی هم رسید، وزیر وزارت دارایی. بعد اونم که دیگه ازدواج کرد، بعد اون دیگه نمیذاره زنمو مثلا بره با اون زندگی خودش چیز بکنه، زنمو رو میبره تو خانواده خودش و خیلی هم خوب ازش پذیرایی میکنه تا آخر عمر. زنمو هم کیفیت میکنه. بله زنمو هم تقریبا میخوام بگم که 30 سال فوت کرده. 30 سال. پس این خانواده پدری شما پر همین عموتون بود؟ از پدری بله عمون بود. خاطره هم شما نداری؟ از خاله میشه دیگه؟ نه عمه خاله. عمه ما نداشتیم، یعنی من نداشتم هیچ کسی به نام عمه باشه. عمو عموتون چند سالشون بود مرد؟ عموم گفتم پیر بود ولی خب به مرگ طبیعی نمرد، همون تو باقای بودا یه میگذارم یه مار زد میدانه چیزی بودا. یادتون نمیاد چند سالشون بود؟ تا اونجا یعنی که من سالم میاد، من الان 77 سالمه، خیال میکنم 30 ساله بودم. 30 سال سی چمال 12 ساله بودی؟ 12 ساله بودم. گفتین 12 ساله بودی عموتون؟ همچون که همچی چیزایی. ای خب وقت چند سالشون بود عموتون؟ عموت تقریبا اونم در حدود پدر من عمر داشت، 70 خورده ای داشت در حدود. پس اینم شد درباره خانواده پدری که دیگه کسی دیگه هم دیگه بعد از اون کسی دیگه ما ندیدیم. زنمون بود، زنمونم که اینطور وضعیتش بود که تعریف کردم براتون. حالا در مورد پدرتون تو جایی خبر اطلاع دارید؟ تا اونجایی که من خبر دارم ایشون کارش ملاکی بود و باغداری بود و زمین زیاد داشت، در زرگنده باغم زیاد داشت و چند نفرم زیر دستش تو این باغداری کمکش میکردن. خودشم تا موقع 50 سالگی زن نگرفت. یکی از ورزشکارای همو زرگنده بود که یه ورزشکارم بالا زمین ورزشی بالای خونه زرگنده داشت به نام خودش و میلاشم آورده بودن به من دادن. میلای ورزشی بزرگ داشت که ما پدرت آوردن به من داد. دارید اون میلا رو؟ نمیدم، ولی یکی از این بچه ها هست از فامیل بود. بعد پدر من در زمان 50 سالگی نم 48 سالگی فلان به بیر زن گرفتن میفته. چرا قبلتون ازدواج نمی کنه؟ آدم خیلی خوشگذرون بوده، خیلی گویا عیاش بوده، خوشگذرون بوده و خوشپول در می آورده و خرج می کرده. به قول همه اونا میگفتن که مثلا همیشه ساز و تنبورش زرگنده رو گرفته بوده. حتی طوری بود که بهش میگفتن که این دیگه هرکی میخواد هست براش، چیزی نیست دیگه، چرا زن بگیره. در اون موقعی که دیگه پیر شده بود میره مادر ما رو خواستگاری میکنه. مادر ما جوان، دوتا دخترم پدر بزرگ پدرش بیشتر نداشت. وقتی به این مادرم زن پدرم میشه همه پدر بزرگ مادرم رو من میکنن که دخترت مگه ترشیده بود که دیگه یه مرد پیر. چرا مادری که اصلا تو 20 سالگی اون زمان شوهر کرده؟ اون دخترها خیلی کوچیک شوهر میکرده. اون خاله من خیلی زود شوهر داد. مادر من خیلی دوست داشت پدرم، چند رو با خودش کربلا میبره. زبیده اسم مادر من زبیده خاتون بود، پدرش صدا میکرد زبیده. بله زبیده تو باید منو تو گور بکنی، زبیده تو باید همچین بکنی، زبیده تو باید. از پسراش بیشتر اینو دوست داشت و به هر کسی هم نمیداد، ولی برعکس خالمو خیلی زود شوهر داد. اینم زود چهارش مور. اسم خالتون چی بود؟ اسم خالم رابطه ها خیلی نزدیک بود چیزه سخت بود. لیلا؟ آره لیلا. اسم مادر من زبیده بود، زبیده خاتون شمس.
بعد مادرم برای پدرم خیلی ناز میکرده، جوان بوده، فیل بوده دیگه، اینم به خاطر اینکه خریدار نازش بشه هر کاری میگفت میکرد. مثلا میگفت مهمون دارم فردا، میخوام 10 نفر مهمون بکنم. میگفت بابا ما پول نداریم، فلان نداریم، اله نداریم. میگفت نمیشه، من میگم پل پدرم قهر میکنه، تا باز قهر بکنه میرم پیچره یه باغشو میفروخ، یه زمینش میفروخ، پولش میبرد پی میبرد، پولش میبرد. وقت چی کار میکرد؟ میگفت به قول خودش، میگفت این پولای پهنابادی میگفتن بهش، در من از دهشهی هم کمتر بود، اسکناس وجود نداشت، این کیسه ها رو پر میکرد از این پولا، میابرد میذاشت پل خودش. اینم نمیدونم میافتاد توش و جوون و بده به حسن بخوره و حسین بخوره و در رو باز کنه و خوب بپزه و خوب بخوره و هی هم بهش بگن تعریفش رو بکنه، اینم کلک پولا رو فوری میکن دو مرتبه، این رو یکی زمین باغ شد دو مرتبه میفروخ میارد میداد به این، تا مدتی که خودش بود، مدتی که خودش فوت کرد تمام سندهای خونه ما، خونهای زمین، اصلا پلوی یه نفر بود که یه زنی بوده که همیشه کارهای اینو میکرد، علی فامیل بودن ها، حالا من نمیدونم چه جور نسبتی با هم داشتن، مادر اصلا تعریف کرد اونا سیدن بودن، پلوی یه زنی بوده اینا... حسن بالاخره یه روابطی بود که فامیلی و آشنایی بود، تمام اسناد این ورده بهش پلو اون میذاشته، خود پدر منم سواد نداشته اصلا، سواد نداشته اصلا، نه هیچ، مادرم هم سواد نداشت، فقط یه قرآن میخوند یه دعا میخوند، دیگه سواد نوشتن و خوندن اینسان نداشت. مدت ها میگذره، او میاد میگه که زوبده خانم تو شوهر یه مقدار سند ولی من داره ها، میخوام بیارم بهت بدم. خب بیار بده. اونم این سند رو بمده نورش پیش میده، اینم بدون این که فکر بکنه این سند کجاست و ماره کجا هست و کجا نیست، میذاره تو سند خونه. تا وقتی که من تقریبا به 18 سال 19 سال رسیدم، یک من گفت حسن، گفتیم بله، گفت یه پدرت یه مقدار سند زمین داره اینجا، به منم میگفتن توی زرگنده که پدرت خیلی اینجا زمین داره، شما چه نمیدید صاحبش بشید؟ گفتیم ولی ما چیزی دستمون نیست. گفتن ما حاضریم همه شهادت بدیم که نصف این زمین ها مارده، یعنی از زرگنده تا سرای زرابخونه یه طرف شمرون ما رو بود، زمین کشاورزی بود، گندم میکاشت. ببین چقدر فاصله. بله. مثلا رو به روی خود همین سرای زرگنده این ورش یک باغ بزرگ بود که میوه و این چیزاشو پدر من چیز میکرد. خلاصه از این حرفا خیلی بود. مادر ما دیدیم سرنه رو داد به ما، ما رفتیم با ایدر سبتی ها صحبت کردیم، گفت بابا 20 دست گشته این زمین ها تا حال بلنشته سنت ها بردیم تا چیزا کنیم. ما بردیم به مادرم گفتیم و دیگه خوردن بردن، به دردم نمیخوری این سنت ها دیگه، کاری ما نمیتونیم بکنیم. مادر خود رو بیامرزم اهمیت نداد، ما امورمون گذشته تا حالا، حالا هم میگذره با همینا، بلش کن بریزم چه ما هم ریختم چه. که حتی شوهر خواهرم اومد گفتش که بابا برو بابا تو نمیتونی بگیری، ما میتونیم بگیریم. اون یه مدتی رفت سنده رو دنبال سنده و فلان، اونم کارش به جایی نرسیده. بعد خواهرام گله میکردن که ما باید هممون چقدر زمین داشته باشیم، گفتم من کاری نمیتونم بکنم، بردن خوردن چه ازشون گرفت دیگه. این اسم بخش پدر شما چی بود؟ پدر من علی. علی علی بعد ما چه در مورد مشتلی هستیم، تو اون مشهد رفته بود بهش میگفتن مشتلی، هر وقت میرفت مشهد میگفتن مشتلی، کربلا میرفت میگفتن کربلی، مکه میرفت میگفتن حاج علی. این دیگه مکه اونجا نرفته بود، فقط یه مشهد رفته بود میگفتن مشتلی، مشتلی هم شناسنامه واسش صادر کرده، ما هم تو شناسنامه نوشتن حسن شمس فرزند مشتلی. مشتلی بعد هیچ عکسی وجود نداره و قیافش رو میادتون اصلا ما... کسی به شما میگفت که قیافش جوری بود؟ خود مادرم که ازش تعریف میکرد میگفت ریش سفیدی، موی سفیدی داشت و اومد منو گرفت، گفتم مادر اون وقتم که تو رو گرفت همینطور بود؟ گفت آره، موی سفید و ریش سفیدی داشت، سن زیادی هم داشت. و چند سالشون بود که فوت کرده؟ 70 خورده.
و دلیل مرگشون؟ دلیل مرگش؟ مریض شد. مریض شد خونه خواهد پیر بود. مریض سرما خورده. مریض شده دیگه. مریضی به خصوصی نبوده که نه هیچ چیز مخصوصی نبوده. بعد نمیدونم یا تشخیص ندادن یا تشخیص کجا دختش کردن همون زرگنده. زرگنده یه امامزادهی داره به اسم امامزاده اسماعیل، شما ندیدید از زرگنده که از بین قلهک و زرگنده که اگر بخوای از اونجا بری هنوز هست. هنوز هست، هنوز قبرستون. نه بابا نه دیگه قبر الان چند تا دیگر هم آوردم اونجا چهار کردن الان 70 سال پدر من اونجا فوت کرده بود خرقش بود. میگن 30 سال به 30 سال یکی دیگر میبرم اونجا چهار میکنم. آها پس اون قبر از بین میبرم. بله یعنی که الان نه ولی امامزاده زرگنده امامزاده اسماعیل هست. ولی قبرستون هست هنوز ولی یکی دیگه جاشه. قبرستون هم هست یکی دیگه جاشه. یکی دیگه هم جاشه و اون محلی هم که پدر من بود ما میدونیم کجاست. تقریبا 10 قدمی امامزاده است که الان شده آبنبار. آه پس قبر نیست الان. یه قبر دیگه بوده بعد اونجا رو چینش کردن به صورت آبنبار در بودن برای دست نماز میگیرن. بله بعد یه چیز دیگه یعنی پس قبر ننجون هم به زودی نابود میشه. قبر بله 30 سال بگذاره. آره قبر مادر آخه آخه بردیم قوم قوم من دیدم اونجا قبرستون از بین میره جاش میره. ولی قبر میره پس. بله نه اینجا که وادی السلامه فکر نمی کنم از بین بره. چرا از بین بره؟ اینجا شکلی دیگه نمیذارن؟ نه الان قدرمان کردن دیگه اونجا کسی به چیز نمی کنن. فقط اون آرامگاه هایی که دور داره هر کسی آرامگاه یه بله. اتاقه که درست کرده آرامگاهیشه اونجا میبرن چال میکنن. ولی خود قبرشون به زمین نیست. الان شما اگه بخواه بری وادی السلام من خودم میخواستم بگم من میبرن پلی مادرم برم یه زمین بخرم اونجا پلی مادرم پلی دوستان خودم اصلا زمین وجود نداره. مگه بری با این مقبره یا چیز بکنی که مقبره دارن اونجا یه قبر بدن به تو. پس این تو پس مادر پدر شما عادی خود پدر من زرگنده بود قبرشم عادی خود آقای مریضی کچولو. بله یه مریضی. خب 70 سالم اون موقع خوب بود به سن آدم مورده. مادر تو مادرم تقریبا 85 تقریبا میگن 90 ولی فکر نمی کنم 90 باشه. بین این 80 خورده و 90 سن کرد. چند تا بچه یعنی بچه ها دیگه دو تا بچه هاش مردن. دلیل مرگشون چی بود؟ سکته. سکته مغزی. مغزش سکته شد دیگه تعادلش از دست داره. آجونه تعریف کنید مریض شده این کار. اجازه بدی. سه تا دختر داشت من یه پسر داشت 4 تا یه پسر و یه دخترش هم مرده بودن. تقریبا 6 تا این بچه داشت از پدرم که دوتاشون مردن در زمان همون بچه دی که اون حسینش خیلی میگن شیطون بود که حتی خیلی هم لجبازی میکرد با مادر من. مادر من وسواس داشت میگفت حسین مثلا نری تو اتاق بششی. این میرفت یه بچه کوچولو بود دیگه لجبازی میکرد میرفت دور اتاق میششید. اونم کردتش تو حوض میکردش تو حوض تو آب یخ. یخ یعنی واقعا کردش تو آب یخ. آره یعنی میکرد و در میابرد به که بخواست آبش میکشید. هیچی یخ زد آبجی اسمت من رادیو رو آب میکشید. اینه که وسواس خونگی داشتم همش اینطوری بودم. مثلا مادر من گیس بلندی داشت. این گیسش نمیدن تو شاش بچه میفته از بچه هاش که یکی میششه نمیره دیگه بشوره چیزش بونه قیچی میکنه گیسشو. خیال میکرده که مثلا اگه بشوره پاک نمیشه قیچی میکنه. و بچه هاش هم همینطوری که حتی منو میخوام بگم که اگر زیر دست اون بودم اون خدا بیامرز بود من الان فوت کرده بودم وجود نداشتم. منو آب جسمت نگر میداره نکن نفره بکنه منو جسمت حفظ میکنه. دختر بزرگش بود یعنی چند سالشون بود که شما به دنیا اومدی؟ اول کیا چه موقع به دنیا اومده؟ من آخرین بچهشون بودم. مار پدر مادر آخرین بچهشون بود و من یادم میاد این آب جسمت اینقدر منو تو بغلش گرفته بود این دستش دیده بودی لاغر بودم مثل من دیگه از زمان قدیم هم این لاغر بود.
همچنین خوش بود. اینجای دستش چیز کرده بود، باد کرده بود، درد میکرد همیشه. و همش میگفت که از بس که حسنم بغل کردن این طور شدم. میخوام بگم تو بغلیم، موقع بغلی منم باز این آبجی منو نگرداشت، آبجی اسمت تقریبا مادر من اون بود. و اینا چون پسری تو خانواده نبود، من بود، اینا خیلی مثلا خاطر منی میخواستن، خیلی دوست داشتن، خیلی حفظم میکردن. اولین بچه تو خانواده کی بود؟ هم اسمم حتی کسایی هم که بچه هایی که مردن، خواهم یه دختر پسری که مردن، مادرم داشت. بله. اونا کی بود اولین بچه؟ اولین بچه همین آبجی هم اسمت بود. بعد از اون حسینش بود که حسینش در کوچیکی فوت میکنه. نمیدونیم چند سالش بود فوت کرد، به 7 سالگی گویا رسید. 7 سالش شد. میگن از بس شیطون بود و از بس ناراحت بود، خودش هم اصلا از بلندی پرت میکرد پایین، یه جوری بود. تنها لجبازی با مادر من نمیکرد، اصلا مثل اینکه سالم نبود. اونه که از میره. بعد دختر بزرگش میشه اما عذرا، پشت اون باز یه دختر دیگه خدا بهش میده که اونم نمیدونم توی آب میفته خفه میشه. چند سالش بود؟ اون 3 ساله میرفته بودن چیز بی بی شهربانو شهر ری که زیارت بکنه. بچه کوچی خیز میکنه میفته توی جوب آب. جوب آب بزرگ بود، تا بچه رو میگیرن خفه میشه. اونم از اونجا میمیره. و بعد دیگه فاطمه بود و من. همه عذرا نگفتیم، اما عذرا بزرگتر از اون که بود. آه. که دختر ما سنا سنی چقدره؟ اختلاف سنی مطابق شناسنامه ما همه که 1-2 سال قانونن چقدره؟ یعنی خود واقعا واقعاش اینطور نیست، برای اینکه اون سن پسر و چیزو حساب اصلا نکردن. ولی اگه حساب میکردن تقریبا همون 2 سال میشد. 2 سال اون چون اونا مرده بودن به اینا 4 سال میشد. 2 سال هم برای اون اضافه میشد. پس شما فرد شما و عمه اسمت نزدیک 10 سال میشه تقریبا. پس عمه اسمت که میگین شما رو بزرگ کرده، چند سال بود ازدواج کرد؟ عمه اسمت به نظر من 20 ساله 20 ساله ازدواج میکنه. بعد امیسنا خودشون خیلی وسواسی بودن. اون هم این مادر من چجوری شما رو وسواسی بودن؟ بلیه با اون وسواسی نبود، به اون وسواسی که مادر من بود. خیلی منو میخواست، رحمتش بکنه. حاضر نبود مثلا شوهرش میرفت تابستون شمرون، سفارت میرفت شمرون، این نمیرفت. هر کاری شوهرش میکرد میگفتش نه من داداشم اینجا تنهاست نمیرفت. من بچه بودم دیگه، کوچولو بودم، میرفت مدرسه. میگفت نه به خاطر اینو نه. میگفت پس تو زن برادرتی، زن من نیستی. میگفت آره تو خیال کن اینطوری هست. بعد کجا زندگی میکردن؟ شهر، همین جایی که خونه شد، همون جایی که کوچه هست. شما هم هنوز توی همین تجربه این خونه رو اینا نداشتن. دو تا 3-4 تا خونه های دیگه بود که اینا همسایه اجاره میکردن تو اون کوچه. منم با همون تو خونه های اجاره باشون بودم. بچه ها نمیشه بریم تو ساختمون بشینیم سر بود. بعد که رسیدیم به تقریبا 17-18 سال که من سن داشتم، اینا خواستن یه خونه بخرن تو همون محل که الان هست. پولشون نمیرسید، نمیدونم 7-8 تا بیشتر نداشتن. یه مقداری من قرض بهشون میدم، خونه اینا میخره، به نام شعبوخان میخره. بعد اینجا توش نشستن تقریبا 50 سال تو خونه اینا نشستن. کجا؟ تو رو عزیز کن هم خونه کردن داره؟ آره. ای بای حسن ما 48 سال ازدواج کردیم، چند سال من بودم که اینا خونه خردن؟ 50 سال 60 از اولش تو این خونه این نه آخه چیز بود ما اجاره داری می نشستیم. بله. خونه های اجاره می نشستیم. درستی ولی 50 سال اینجا نخریدم. سندش هست دیگه، سند چه من داره در همین حدود هست که من اولین سندی گرفتم محضر امضا کردم ما دینا بود. بعد شما پدری به بالای سرتون نبود؟ نه بعد توی خونه یعنی کی شما رو، یعنی مادرتون بود که پس
تمام تربیت و همه چیز در اختیار داشت. در چند سالی مادرم بود، بعد آبجستمنتون. بعد آبجستمنت. یعنی آبجستمنت وقتی شد 10 سال شما تازه به دنیا اومدید. چجوری میتونستم وقت 10 سالی که خیلی بچه‌ام که 10 سالگی من به دنیا اومدم، خب تا به مدرسه برم 10 سالم اضافه شد، اون شد 20 ساله، من شدم 10 ساله، 7 ساله، 8 ساله. این بود که دیگه میتونست منو مدرسه برفسه و نمیدونم. اون وقت کوچیکشم اینا در زرگنده بود، هنوز شوهر نکرده بود، زرگنده بود، تو زرگنده همین خونه ما نشسته بودیم، خونه پدریمون. اینم که میگم منو بغل میکرد، بچه کوچیک بودم اونجا بغلم میکرد، که حتی یه دوتا چیز بود، دوتا پله بود، یه دفعه خودش و من میگم یه چیز لاجونی بود، یه چیز جون نداشت، این منو بغل میکنه، از پله که بیاد پایین صاف میفته تو طویله، یه طویله‌ای داشتیم اونجا گاو میگرم داشتیم، این صاف میفته تو طویله، منم افتادم تو طویله. حالا این هایی میترسیدن که من شاید مرده باشم و فلان اینطور چیزا، و بالاخره میارم بیرون، میگن نه هنوز زنده است. خب آلون از عمه اسمت شروع کنیم که خواهر بزرگی است که 20 سالگی ازدواج کردن. حقیقا شوهرشون چیکاری بودن؟ شوهرش تو سفارت انگلیس کار میشد، پیش خدمت سفارت انگلیس بود، 30-40 سال اونجا کار میکرد، بعد اومد رفت سفارت آمریکا، تا آخر عمرش هم سفارت آمریکا بود. به چند سالگی مردن؟ ایشون هم مثل 60 و من که خواهم 67 سال بود سنش کرده، این حالی 61 سال شده، 60 سال خدا اینطور چیز داد، در حدود 60 سال اینطور چیز داد. دلیل مرگشون؟ دلیل مرگش هم اونم سکته کرد، سکته مرگ. چشمش هم یه خورده خراب شده بود، ناراحت شده بود. بچه هم نداشتن؟ بچه هم نداشتن، از اول هم بچه نداشتن. حتی آجوی منم گفت اگر تو بچه میخوای میتونی بری شوهر دیگه بکنی، گفت نه من نمیخوام، حسن بچه هم من نمیگفت من بچه منه، من بزرگ میشکرم، من همی بسم. بعد خواهرتون اسمت خانوم چه سنی عمر کردن؟ 84-86 یه همچه چیزه. دلیل مرگ اسمت خانوم؟ اسمت خانوم مریض شد 6 ماه، اون آخرینش هم سکته کرد که دیگه به صورت فلج داره، من دیگه جرکت نمیتونست بکنه. وقت خواهر بعدیتون؟ خواهر بعدی یعنی من دوتا کوچیکترهای از آبجی اسمت قبل از خودش مردن. بعدیشون که زنده بودن دیگه فقط تنها آبجی اسمت بود و من، نه خیلی دیگه خواهراشم مرده بودن، مرده بودن. ولی بعدیشون عذرا، عذرا خانوم، عذرا خانوم شوهرشون چیکاره بود؟ عذرا خانوم شوهرشون در اولی که بود که با هم عروسی کرده بودن، مغازه سیگار پیچی داشتیم و سیگار فروشی، منم اونجا پلش کار میکردم، سیگار میپیچیدیم بعد سیگار میفروختیم. بعد این سیگار رو دولت جلوشو گرفت که با دخانیات بشه، ما رو جریمه میکردن، ما دیگه نساختیم، بعد سنی فروشیش کردیم. باز تو اون مغازه من باز پلوش بودم، چون مغازه و خونه یکی بود، گفتم را داشت میدادیم درها رو میزدیم رفت من تو خونه، مثل یه اتاق مثلا همین ساختونه شما هم یه اتاقش مثلا مغازه بکنیم، اینطور ما مغازه کرده بودیم، کار میکردیم، شب هم میرفتیم تو خونه میخوابیدیم، وقتی هم مهمون داشتیم اصلا تو مغازه میخوابیدیم، تو اون مغازه از اون بر در داشت دیگه، مثل اتاق بود دیگه، وقتی هم میادیم صبح در رو باز میکردیم در اتاق میبستیم، اینجا در بیرون رو باز میکردیم میشد مغازه شروع میکردیم بفروختن. بعد بستنی فروشیش کرد، بستنی و پالده میفروختیم، اونم نتونستیم ادارش بکنیم، نتونست خرجش رو بده، بچه داشت، بچه دار شد و فلان شد، اومد رفتش توی چاپونه بانک ملی، رفت 10 سالی تو چاپونه بانک ملی بود، بعد به سردرد مبتلا شد، یه 3-4 ماهی هم خونه افتاد از سردرد، اصلا نمیتونست بلند شه، اصلا سرش میزد به زمین از درد،
که بعد اونم فوت کرد. بعد چند تا بچه دارن؟ ایشون 4 تا پسر داشت کردم داره یه دختر. پسرهاشون اسمش چیه؟ پسرهاش اسمش یکیش محمده، یکیش رضا. بگی زن دارن بچه دارن ندارن؟ همه زن دارن بچه دارن. همه زن دارن محمد؟ همه زن دارن بچه دارن. رضا؟ رضا نه، رضا چیز نداره. رضا نداره. رضا بچه نداره. بچه نداره. نگره دخترش که اونم بچه داره، بچه داره، پسر و دختر داره. بعد علی، بعد یحیی که نام پسر و دختر دارن همشون. پس کلا 5 تا بچه داره. بله. 4 تا برادر، یه خواهر. بله. بعد توی خانواده چیا مدرسه رفتن؟ همه اینا تحصیل کردن ولی به آخر نرسوندن. تا چه کلاسی؟ نه تا دیپلم. تا دیپلم همه رفتن. بله. بعد همه سواد رو پس خوندن و نوشتن داشتن. آره. همه. یه پسرش علی بود. من منظورم چیز بود، خواهر برادر، خواهرای شما خودمشون تحصیلات دارن؟ خواهرای من هیچ کدومشون تحصیل نداشتن. باز عمه اسمت خواهرم فقط قرآن میتونست بخونه یا دعا میتونست بخونه، ولی دیگه سواد نوشتن چه نداشت. وقتی هم میخواست سفارت امضا ازش بگیره، من واسه درست کردم اسمت شمس مینوشتن، این هی تکرار میکرد، هی یادش میدادم که چجوری اسمت شمس رو بنویسه. و دلیل اینکه مدرسه نرفتن به خاطر اون زمان دختر مدرسه نمی‌رفتن. اون زمان اصلا دختر مدرسه نمی‌رفتن. پس شما تنها کسی بودین تو خانواده که مدرسه؟ من و عمه فاطمه. عمه فاطمه مدرسه میره. ها رفت. اونم تا 6 7 سال تا 9 سال درس خوند. من ادامه دادم بعد از اون. دیپلم گرفتم، اومدم لیسانس حقوق شدم، رفتم حتی یه چند سالی رفتم هنرستان هنرپیشگی و پس از اینکه چیز کردم. چون می‌خواستم وکالت بکنم. چون می‌خواستم وکالت بکنم برای صحبت کردن و چیز دفاع کردن و اینطور چیزا، بهترین راه گفتم که بهترین بری هنرستان. مرتب هنرستان و هنرپیشگی. یه مدتی هم تو تئاتر بازی می‌کردم. حالا قبل از اینکه درباره اون بگیم، بعد از عمه عذرا فاطمه خانم بودم. فاطمه خانوم شوهرشون چیکار میکرد؟ فاطمه خانوم شوهرش گفتم راننده حضرت عجل بود، مختاری، رئیس شهربانی. وقتی او رو رضا شاه از کار در کنار میکنه، اونم دیگه از رانندگی بعدی رو نمیکنه. میگم من مثلا راننده تیمسار مختاری بودم، دیگه نمیدونم راننده حسین قلی که معاونش بوده حالا رئیس شده بیان بکنه. این هم اومد تو خط شمرون اتوبوس خرید، ولی معروف بود بهش بودن. با اینکه خدایاری فامیلش بود، ولی بهش میگفتن آقا رضا حضرت عجل. حضرت عجل ما رو همون چیز مختاری بود که رئیس شهربانی بود، با اون معروف شده بود. و مدتی اونجا اتوبوس داری میکرد. بعد که دید من مغازه باز کردم و فلان کردم، مغازم خوب داره میچرخه و فلان، اومد گفتش که بیا من شریک بکن. گفتم خب پول ننده که من شریک بکنم. گفت اتوبوس هم میدم به تو، تو یه مقداری از مغازه تو بگیر. ما قبول کردیم، گفتیم کمکی میشه به شوهر خواهرمون دیگه، بالاخره اینم کاری میخواد، زندگی میخواد، باید بچه‌هاشو نون بده دیگه. گفتیم باش بیا تو مغازه. اومد تو مغازه. من صبح که میرفتم دانشکده حقوق و نمیدونم شرکت نفت و این طرف و اون طرف انگلیسی درس میزدم و کارهای دیگه میکردم، این تو مغازه بود تا شب. غروب من میومدم، این میرفت زرگنده، من غروب تو خود مغازه بودم، حساب مغازه رو میرسیم، کاراش مغازه رو میکردیم، چیزایی هم که لازم داشت فردا صورت میگرفتیم که تهیه کنیم بریم بهش بدیم که مغازه لنگ نمونه. خودکار و قلم و مداد. بعد وقتی دلیل چند سال عمر کردن؟ آقا رضا هم خیلی جوان بود، 40 سال. 45 سال. 45 سال. دلیل مرگشونه؟ دلیل مرگش هم اونم یه سکته کرد. اون تا جایی رسید که بعد دو مرتبه اومد به من گفتش که نه، من کام برم همون راننده چیز بکنم، ماشین داشته بودم تو خطشون رو. گفتم باز اشکال نداره، مغازه رو حساب میکنیم. مغازه رو ما حساب کردیم، دو مرتبه یک از این اتوبوسه که من داده بود برگردوندم بهش، رفت اونجا تو اتوبوس. منم اینجا تقریبا صحبت شرکت میخواست بشه،
شرکت واحد رو آورده بودن تیکه تیکه شرکت میخواستن درست بکنن. ما خط شمال میخواستیم شرکت درست بکنیم و شرکت هم درست کرده بودیم، اتوبوس همون داده بودیم به اونا، اونا بگیم سود سهامی به ما میدادن. ولی یه رئیس خط داشتن که اتوبوس ها رو مرتب بکنه و خط رو انتظام بده. من یادم میاد اون شبی که این خدا بیامرز رحمت خدا رفت، من ریاست خطی رو از شرکت، هیئت مدیره شرکت به نام این گرفتم، به نام آقا رضا. این چی شد؟ زوغ زده شد. این اینقدر زوغ زده شد که من فردا صبح تا ساعت 11 شب با هم بودیم تو شرکت بودیم. من وقتی هیئت مدیره امضا کردن این ورقه صورت مجلس گرفتم بهش دادم، گفتم صبح باید بری خط رو تحویل بگیری. این تو بقول یادم تو پوستش نمی کنجی. من بیشتر رئیس خطم دیگه، بهترین قرار فکر. این ساعت 11 میره خونه شون، بنا بود اون شبم بیاد خونه ما. تو خونه ما کوچه شیخ عطار بود، نمیدونم یادت نمیاد اصلا کجا. من اومدم اون رفت خونه شون، ساعت 5 صبح دیدم طاهری اومد در خونه ما، همون کوچه شیخ عطار. فلانی بلنش بریم زرگنده. ساعت 5 بلنش بریم زرگنده برای چی؟ گفت بیا دیگه میخوانه تو رو. من که نمیاد ساعت 5، گفت بیا لازمه بیا. نمیگفت که مثلا آغاز فوت کرده، نمیخواست ما یه اون شکه بشه. گفت خب بریم لباسون پوشتیم باش رفتیم زرگنده. رفتم دیدم شیمنی است زرگنده تو خونه. چیه؟ بیا تو حالا ببین چی. رفتم دیدم سیاه روش کشیده بودن. گفتم آبجی چیه؟ گاره آرز ساعت 5 صبح نمیدونم یه نهره زد و افتاد. ما رفتیم دکتر روبروی خونه رو آوردیم و نگاه به قلبش کرد، گفتیم کارست خانم تموم شد. هنوز دکتر نهی بردن؟ نه رفتن تموم کرده. هنوز دکتر نهی بردن؟ اینطور که پدر میگه این من شده بود. دکتر یه کسی دکتر بود روبروی خونه ما زرگنده نشسته بود روبروی کوچه. کار دکتری معاونت دکتر اینطور چیزا میگرد، کمک دکتر بود. اونو میرن همونجا فوری میخوانش که بیا ببین این چیه. این وقتی میاد میگه دیگه خانم بعضم تموم کرده و دوباره شما میدونمالش. اون وقت ساعت 5 که اومدن برای من که من رفتم خونه این واقعه رو دیدم، گفتم نه این هیچ همچه چیزی نیست، من رویم پدرش قانیر میارم. این دیشب کشتنش حتما بردن، گفتن عرقش بهش دادن فلان کردن. اون رئیس خط قبلی خیلی نفوذ داشت، گفتیم ما اینو کشتنش. اتفاقا من رفتم دکتر معرفت بود پزشک قانونی، گفتم آره دیشب چهارخوارم پلی من بود، آدم سالم صحیح قلدر گردن کلوف هیچ عیبش نداشت. رئیس خط شمرونم شده بود، صبح میگن مرده. وقتی من رفتم خودم رو جنازه رو باز کردن، خدا رحمتش کنه، دیدم این بدن این آدم زنده خوابیده، فقط حرکت نداره. ولی کبوت شده بوده. کبوتی ما ندیدیم، من ندیدم کبوتی بهش. گفتم دستش نزن، من با دو پزشک قانونی بیارم اینو کشتنش. گفت برو هر کار دیگه میخواد بکن. ما رفتیم دادگستری و پزشک قانونی تقاضا کردیم و یه آمبولانس گرفتیم و پزشک قانونی رو برداشتیم آوردیم و پزشک قانونی اومد گفت آنژین دو پرتین کرده، سکته قلبی کرده، خون به قلب نرسیده. همون موقع اگر میرسیدن ممکن بود نجات پیدا بکنه، ولی دیر شده دیگر را. گفتم دکتر مطمئنی این چیزی نخورده، این نرفتن یه چیزی بهش ندادن فلان نکردن این طوری شده؟ من خیلی حبس دارم. گفت نه مطمئن بود، من می نویسم میدم که این سکته قلبی کرد، خون نرسه به قلبش. ما برداشتیم خط شمرون تو اون روز اصلا تعطیل شد. تعطیل شد؟ تمام ماشینا اومدن دنبالش. جدی میگی این چی؟ رئیس خط بود، سابقه داشت اونجا، فلان کرد، الی کرد، الی کرد. تمام اومدن اونجا دنبالش رو برش داشتیم بردیمش ابن باوین. الان قبلش ابن باوینه، نزدیک شاه عبدالعظیم. یکی از اون چیزاش، از اون رفقاش
که بهش من غلام سخان قبری خودش واسه خودش خریده بود داد به این اینه میده به آقا رضا میگه ببرید اونجا چالش رو کن. ما بردیم اونجا شستیم و چالش کردیم و تمام اون شمرون هم برده شماردیم زرگنده خرج دادیم نار دادیم بعدم هفت گرفتیم و چله گرفتیم و شمر خود خطیان قبول کردن که چون این چند تا بچه داشتیه عباس بود منصور بود حسین بود سه تا دختر سه تا پسر بودن شیشتا بودن گفتن ما یه کاری میکنیم که ماشین این به نوبت مسافر نبره وقتی رسید تجریش نوبت اول مسافر بیاره وقتی رسید شهر نوبت اول مسافر ببره اصلا ماشین میسی که صدونگش مال مادر بود صدونگش مال مادر بود گفتن اینطوری کمکش میکنیم تو خدمت کرده و به این شرکت دیگه رئیس خط شده بود بعدم گرچه حالا چیز نمید ولی خب قبل از چیزش هم توی هیئت مدیره بود و فلان اینطور چیز بله این کارم کردم این کاری یه دو ماهی کردم دیدن نمیشه دیدن نه این طبعا جای سه تا ماشین کار میکنه میرسه اینجا میاد سر خط نوبت برمیداره میره اونجا سر خط نوبت میاره خب دیگه هر چیزی اولش داغه داغ بود و سرد شده بود دیگه میگفتن که نه چرا این کار رو برد پشت ماشین وایس ما هم دیگه حرفی نزدیم بودیم شما کم وعده داده بودید کمک بکنید به بچه های این پلان اینطور چیزا ما اومدیم از ماشین های خودمون به اینا کمک کردیم گفتیم بابا جون ماشین های ما داره کار میکن فکر بکنید که سدونگه شما شیش دونگه ما دلم گفتش که حسن مال منم یه مقدارش بده به خودم یه مقدارش به خرج اینا بود ما این بود که تقریبا یه ماشین اتوبوس هر چی در میورد به اینا میدادیم راحت بودن زندگی میکنن خود خونه زرگندن نشسته بودن از 14 سالگی رفت سر کار بعد عباس میاد تو کار رو خرج اینا رو داد پولش میاد میده به اینا و خرج اینا رو چیز میکنه و بعد دختری شوهر میکنه و پس فاطمه خانوم چند سالش بود که شوهرش میکنن چند سالش بود نه خود شوهرشون خود هم فاطمه هم فاطمه که تا 70 سال عمر کرد نه چند سالش بود که شوهرش فوت کرد 35 سال 36 سال 30 ساله 36 سال 34 سال و مامان اون موقع بود با شما ای بابا تازه ما عروسی کرد ما تازه عروسی حسین یک سالش بود حسین هم کسی بود که وقتی به دنیا اومد پدرش مرد آره اینه من حسین هم پدرش ندید یک سالش بود حسین پدرش ندید ندید یک سالش فقط عکسش دید ما عکس پدرمون هم ندیدم اوکی بعد شوهرش ام فاطمه چند سالش بود 40 سال 42 سال پس فاطمه خانم چند تا بچه داشتن؟ شیشتا سه تا بزر سه تا پایین کیا بودن؟ عباس بود بچه اون سرده مهین بود بعدش پری بود بعدش منصور بود بعدش یه دختره که همون چی اسمش دختر عمه اسمت همون عمه فاطمه همون الان دختره سیمین سیمینه بعد حمسه یه دونه مرد خیلی مرده ازش از دو تا دخترش هم مرد دو تا دخترش مرد یه دختر طبیعی نه یه دخترش چیز بود. افتاد سرش خورد زمین مثل این که حالت قش پیدا کرد قش شد آره قش چند سال زنده بود 22 سال دختر 22 سال بلاها به سر آف جا بود دختر نمیتونستم از قش میکرد بگیرنش دست پای میزد فلان میکرد خیلی هم قشنگ خیلی هم خوشگل خیلی هم چیز حاضر میخواستن شوهرش بدن میخوره زمین سرش میخوره زمین بچه بعد... چند سالش بود دختره تو نانو بوده تکونش میداده خواهرش از نانو فرد شده از این میگه خوشگل بوده بزرگ شد بعد بزرگ شد آن وقتی کوچیک بود به این دلیل چیز شد ولی در بچگیش هم مریض نبود خیلی طبیعی اومد بزرگ شد بزرگ در 16-17 سالگیش این حالت بهش دست داد تا 5-6 سال با همین حالت زندگی کرد بعد دیگه اصلا نمیتونستن نگرش دارن
بعد چند سال شد؟ 22 20 سال 22 سال این به چه علتی مرد؟ همون قش قش کرد که مرد. ده نفر میخواست نگرش دار. پس حسین همه دیدتش؟ آره بابا. آره حسین همه بچه بود. بذاریم پرده شب سر بچه چی؟ او یه بچه دیگه چی؟ ها؟ او یه بچه دیگه کدوم یک بچه؟ او یه بچه دیگه هم داشت. آها اون چیز بود اون نمیده بود رو شد یا افتاد تو آب نمیدونم چی شد اونم بچه بود. آره بعد اون بچه دیگه بزرگ نشد دیگه بچه دومش چی؟ بچه دومش هفت سالش بود افتاد تو آب نمیدونم چی شد بعد دیگه بعد از زن فاطمه شما بود بعد از بعد عمه فاطمه بعد عمه فاطمه چه حساب دلیل مردنش چی بود؟ عمه فاطمه اون سکته قلبی کرده آره ولی میدونین که عمه فاطمه وقتی سکته میکنه ما اونجا بودن ما بودم من پلوش بودم یک وقت دیدم یعنی شب پنجشنبه ما رفتیم اونجا عرق یخ این اصرار داشت که بریم ما خب میریم یه روز دیگه میریم دیگه گفت نه بیا امشب بریم گفتم حتی به آب جسمت هم گفت گفتم بیایم من نمیام روز دیگه میریم چه اشکال داره لخیر ما غروب شب جمعه پلوش بوده ساعت مثلا 5 قشنگ گفت برای حسن شیرینی دایی جون تو چرا شیرینی نمیخوری چرا چایی نمیخوری به ما دستور داد شیرینی آوردن چایی آوردن میوه آوردن دایی جون بخور خودش هم تو این زدگنده نشسته بود تو اون اتاق خرابه بود که داشت اونجا نشسته بود و چی خرابه نه ساخته بود نو بود ساخته بود نو بود ساختمون نوش بود تو این رختخوابش انداخته بودن ما اینجا صندلی گشته بودیم نشسته بودیم من برگشتم بهش گفتم آبجی تو حالا را خشکتری یا نه اون شب نپرسیدی اون مال دو هفت سبز پیشش بود خلاصه همش چیز میکنه که من بخور ما خوردیم بعد من گفتم آبجی بفرستی عسل بگیرن برای تو عسل بخور که اینقدر عرق نکنی هی عرق میکرد به رضوانی شوهر پری میگه که فردا یه شیشه عسل بگی واسه من بیار این تو حالش خوب بود بابا تو حالت سکته بود بچم من یه وقتم چی شد این حلقه شد رفت تو آسمون ما بعد بلند شدیم ما پس از اینکه نشستیم چای خوردیم میوه خوردیم شیرینی خوردیم باهاشم صحبت کردیم یه دو سه ساعتی خب من میومدم شهر دیگه من اینو خداحافظی کردیم اومدیم شهر دست من گرفت یه سری تکون داد حالشون اون موقع یعنی راه میرفتن و نه راه نمیرفت ولی با ما خوب صحبت میکرد یعنی اصلا کلا راه نمیرفتن اون زمان مریض بود دو هفته مریض بود وقتی دکترها دلیل مریضیشون رو گفته بودن که قلبش خرابه گفته بودن خراب قلبش میدونست قلبش مواظب باشید قلبش خراب بعد پس انتظارشو داشت که نه هیچ کس نمیدونی هیچ کس انتظار نداشت ولی مریض بود قلبش اولین سکتم بود اولین سکتم بود ما رسیدیم شهر تلفن زدم که آبجی رو بردم بیمارستان بیمارستان برش کردونده تموم کرد برمیگردن خونه تو ایران بیمارستان نمیگیره بابا شب تو بیمارستان بود صبح جنازه‌شو آوردن گوسفند جلوش گذاشتن شب که تو بیمارستان بود نیوردن خونه خب بلکه صبح آوردنش بیمارستان میارن خونه پس بله تو خونه رسمی مریض این تو ایران رسمی میگن اگه مریضی اموزا رو همین کار کردن تو بیمارستان بود میگن اما این چون خونه داشته چشمش دنبال کنده جنازه رو میارن از در خونه گوسفند جلوشون میکشن قربونی میکنن پس بعد از اون میرسه به شما دیگه یعنی شما الان در مورد خودتون میخواید آجون این ادامهشو فردا بدیم که میرسه به خودتون بذاریم فردا بدیم که دیر وقت هم شده شما هم بکنیم خمیازی که شکنه خمیازی که شکنه بذاریم ادامهشو فردا داستان جالبی ها حتی اینا میان قشنگیشیه خودت هم بری ایران تک تک اینا رو ببینی چی رو ببینی؟ اونا مردن همه تو که میخواد ببینی؟ جایی که زندگی کردن جایی که در خودش که میدونی
بود.